تیتر اول امشب 8 مارس روز جهانی زنان. تلاش‌ها، دستاوردها و ناکامی‌های جنبش زنان چه بوده؟ زنان ایرانی کجای این مبارزه قرار دارند؟ نامه تند و کم سابقه وزیر خارجه آمریکا به رئیس جمهوری افغانستان. آیا آمریکا به دنبال کناره‌گیری محمد اشرف غنی است؟ و حمله موشکی و پهپادی حوثی‌ها به تأسیسات نفتی عربستان. عواقب و میراث جنگ طولانی و خانمانسوز یمن برای ریاض چه خواهد بود؟ به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. امروز 8 مارس روز جهانی زن. سال هاست که فعالان حقوق زنان در سراسر دنیا برای رسیدن به برابری در عرصه‌های مختلف در تلاشند و پیشرفت‌های زیادی هم داشتند. در خیلی از کشورها به مناسبت این روز تجمعاتی برگزار شده در اعتراض به نابرابری، تبعیض و کلیشه‌های جنسیتی. در هامبورگ آلمان تجمعی در اعتراض به تبعیض و سرکوب جنبش‌های زنان در ایران برگزار شده و در استانبول ترکیه هم معترضان خواستار توقف قتل و خشونت علیه زنان شدند. در طول برنامه به کمک تیمی از کارشناسان و خبرنگاران این موضوع و خبرهای دیگر رو دنبال می‌کنیم. پیش از همه بریم به هامبورگ آلمان. همکارم احمد صمدی از اونجا با ماست. در مورد این تظاهرات بهمون بگو احمد. فرداد، الان همونطور که می‌بینید من مقابل مسجد ایرانیان هامبورگ هستم و یک ساعت پیش این تظاهراتی که اینجا برگزار شده بود تموم شد و به خاطر مسائل کرونایی هم خب خیلی سختگیری میشد اونجا، ولی اونچه که مشخص بود این بود که 4 تا از تشکل‌های فعالان زنان در آلمان که هم تشکل‌های ایرانی و هم تشکل‌های آلمانی بودن حضور داشتن و در اینجا سخنرانی‌هایی کردن در خصوص اینکه چه تبعیضایی داره بر علیه زنان در ایران صورت میگیره. اونچه که اشاره شد بهش این که در 40 سال گذشته زنان ایرانی همواره از حقوقشون هر سال جلوش گرفته شده و اجازه ندادن که به حق حقوقشون برسن، چه در زمینه فعالیت‌های مدنی، چه در خصوص فعالیت‌های تحصیلی و در همه امور اجتماعی. حتی امروز تصاویری از زنان فعال ایرانی که در جمهوری اسلامی ایران بازداشت بودن و یا بازداشتن و یا حتی کشته شدگان سال‌های گذشته مثل ندا آقا سلطان در دست تظاهرکنندگان بود و در اونجا اشاره میشد به اینکه زنان ایرانی در واقع همواره مورد خشونت هم قرار گرفتن در ایران. کسانی که در اینجا حضور داشتن میشه اشاره کنم بهش که در واقع از احزاب مختلف آلمانی بودن، از حزب حاکم، حزب خانم مرکل حضور داشتن، حزب دموکرات آزادها بودن و اونها هم در واقع تاکید بر این داشتن که باید صدای زنان ایرانی رو به سازمان‌های بین‌المللی و سازمان‌های جهانی برسونن تا میتونن فشار بیارن که جمهوری اسلامی حداقل حقوق زنان رو بهشون بده. همچنین امروز دیدم که اشاره هم شد به آنچه که سرکوب‌هایی که در سراوان بود و در این خصوص هم صحبت شد و از مقامات آلمانی خواستن که نسبت به این موضوع به مقامات ایرانی هشدار بدن و همچنین این مسجد پشت سر من هم فعالان خواستار این شدن که اینجا بسته بشه، چرا که معتقد بودن اون چه که داره اینجا انجام میشه کارهای سیاسی هستش و در واقع تفکری که در اینجا داره اشاره داده میشه تفکر سرکوبگرانه هستش. ممنونم از احمد صمدی خبرنگار ما در هامبورگ آلمان از روبروی مسجد ایرانیان. آیا پل‌های هوایی عابر پیاده در ایران متعلق به مردانه؟ آیا شما به عنوان یک زن تصور یا تجربتون از پل هوایی با مردان متفاوته؟ آیا پل‌های هوایی عابر پیاده رو میشه به عنوان تصویری کوچک از جامعه نابرابر در ایران در نظر گرفت؟ امروز روز جهانی زنانه و موضوع زیر ذره‌بین امشب هم همینه. میگن زنان ایرانی از رد شدن روی پل‌های هوایی هراس دارن. اگر زن هستید احتمالاً میدونید چرا و اگر نه جوابش ساده است. پل‌های هوایی ایران به مکانی برای دستاندازی به بدن زنان تبدیل شده. پل‌های هوایی ایران اما استعاره‌ای از جامعه ایرانی که درون اون دامنه تعرض به حقوق زنان بسیار گسترده تره. امروز روز جهانی زنانه و با وجود اینکه زن و مرد از آغاز آفرینش با هم بودن و این روز سالهاست جشن گرفته میشه، اما هنوز تا برابری میان مردان و زنان راه درازی در پیشه. تحقیقات میگن که دنیایی که در اون زندگی میکنیم کماکان دنیای مردان است و هیچ کشوری تا امروز 100% به برابری بین زنان و مردان نرسیده. از توی همین نقشه‌ای که پشت سر من میبینید میشه دید که کشورهای اسکاندیناوی پیشتازن و در حقوق
برابر میان مردان و زنان نروژ و سوئیس و فنلاند اول و دوم و سوم هستند. این نمودار با همت نشنال جغرافیک تهیه شده و برای امتیازبندی 11 تا مؤلفه رو در نظر گرفته. توی همین نمودار ایران در رتبه 118 قرار داره و با 2 رتبه بالاتر فقط 2 پله با عربستان سعودی فاصله داره. اما اینکه چه مؤلفه هایی رو در نظر گرفتن اینجا میشه دید. به 3 دسته تقسیم کردن. در برگیری زنان، مثل تعداد زنانی که پست‌های دولتی دارن یا تعداد زنان شاغل. امنیت، مثل احساس امنیت وقتی تنها راه میرن، اون پل هوایی که یادتونه، و یا خشونت خانگی. و عدالت، مثل حقوق نابرابر و تبعیض جنسیتی. We have come a long way, but the fight isn't over, and our rights are still under assault. It is time to take action. Let us be the wake-up call the world needs. The eyes of all future generations are upon you. اما به طور تاریخی روز جهانی زنان برمیگرده به حزب سوسیالیست ایالات متحده که روزی به نام زن رو پیشنهاد دادن. سال 1911 میلادی آغاز راهپیمایی‌هایی در اروپا و آمریکا در دفاع از حقوق زنان بود. بعد احزاب کارگری در سراسر دنیا کم کم این روز رو به رسمیت شناختند. 8 مارس سال 1917 زنان کارخانه نساجی در پایتخت امپراتوری روسیه به نام صلح و نان به خیابان‌ها آمدند. راهپیمایی که به انقلاب اکتبر 1917 در روسیه منجر شد و این روز بعد به دست رهبران انقلاب کمونیستی روسیه روز زن و تعطیل عمومی اعلام شد. سال 1975 میلادی سازمان ملل هم شروع به گرامیداشت روز زنان کرد و بالاخره 2 سال بعد روز جهانی زنان در تقویم سازمان ملل ثبت شد. امسال مدیریت زنان در بحران کرونا توجه خیلی ها رو جلب کرده. مطالعات دانشگاهی نشون میده کشورهایی که رهبر زن داشتن کرونا رو بهتر کنترل کردن. این نمودار یه مقایسه بین 3 جفت کشوره: نیوزیلند و ایرلند، آلمان و بریتانیا، بنگلادش و پاکستان. به وضوح مشخصه تعداد فوت شدگان کرونا در کشورهایی که رهبران زن داشتن به مراتب پایین‌تر بوده. با همه این اوصاف حضور زنان به طور چشمگیری در پست‌های تصمیم گیرنده کمتر از مردانه. سهم زنان از وزارت در سراسر دنیا فقط 21% و 75% کرسی‌های مجلس رو هم مردان اشغال کردند و یه آمار عجیب‌تر، در حالی که بیش از 70% کادر درمانی رو زنان تشکیل میدن، فقط 25% وزیران بهداشت زن هستند. این آمارها در مورد سهم کمتر زنان رو میتونیم ادامه بدیم. Change everything, or change just one thing. As long as you do something, whether you're new to changing the world or have been in the fight for a long time. Each knows exactly why we are here. We are all together, united for gender equality. And the future we create for women and girls is up to all of us. جنبش زنان در ایران از زمان انقلاب مشروطه پررنگتر میشه و از اون زمان به بعد تقریبا به طور پیوسته ادامه پیدا میکنه. از انجمنهای مخفی مثل انجمن حریت نسوان تا انجمن مخدرات وطن به سازمان زنان ایران و تشکیلات زنان در حزب توده میرسه و بعد از انقلاب هم با وجود همه سرکوب‌ها در شکل کارزار 1 میلیون امضا و دختران انقلاب و فعالیت‌های دیگه ادامه پیدا کرده. زنان ایرانی هنوز هم برای حق طلاق، حق خروج از کشور، تبعیض در سهمشون از ارث، حق ورود به ورزشگاه، حق پوشش، حق قضاوت، حق حقوق برابر، حق رئیس جمهور شدن و خیلی موارد دیگه در حال مبارزه هستند و مشعل برابری خواهی هیچ وقت از دست زنان ایرانی نیفتاده و تنها از نسلی به نسلی دیگه جابجا شده. هنوز هم بهانه‌هایی مثل حجب و حیا، شرم و خجالت، قانون و فرهنگ در خیلی موارد مانع از احقاق حقوق زنان میشه و خیلی اوقات بهانه اولویت و تقدم حقوق زنان رو به نفع چیزهایی به اصطلاح مهمتر به تعویق میندازه. روز جهانی زنان مبارک. شهلا شفیق، جامعه شناس و فعال حقوق زنان از پاریس همراه ماست. خانم شفیق، به هر حال شکی نیستش که کشورهای اروپایی، آمریکای شمالی در زمینه حقوق زنان از ایران پیشرفته تر هستند. ولی سوال من از شما این هستش که خیلی ها میگن مثلا اولویت‌های دیگری وجود داره یا حتی در خود زمینه حقوق زنان هم میگن که
در حالی که قطعای ناموسی داریم شاید لازم نباشه به موضوعات دیگری بپردازیم. به نظر شما آیا همه میتونن با یک سرعت پیش برن یا این یک در واقع پیشرفت طبقاتی هستش که بعد مرحله به مرحله صورت بگیره؟ در ابتدا با همه سلام میکنم و تبریک میگم روز جهانی حقوق زنان رو به همه زنان و مردان و به خصوص به ایرانیان، به خاطر اینکه از ابتدایی که جمهوری اسلامی به قدرت رسید در واقع تلاش‌های زیادی شد که اساساً 8 مارس از تقویم مبارزات زنان ایران و از تقویم اون چه که زنان ایران میکنن حذف بشه و این اتفاق نیفتاد، نتونست بیفته، در واقع جایگزینی صورت نتونست بگیره. اما اون چیزی رو که وضعیت زنان رو میتونید در همه کشورها بر اساس شرایط تاریخیشون، اجتماعیشون، طبیعتاً مبارزه زنان سطوح شکل‌های متفاوتی رو داره، ولی اون چیزی که در کشور ما روشنه این هستش که یک تناقض بسیار عمیقی وجود داره بین اون چیزی که واقعیت زنهای ایران هست و قوانینی هستش که به نام خدا و به نام اسلام تحمیل شده. در حقیقت اون چیزی که در کشور ما موقعیت تکان دهنده ای رو و قهقرایی رو به وجود آورده و یک انرژی به اصطلاح تلف شدن انرژی رو به تحمیل کرده این هست که به نام اسلام در حقیقت تبعیضات مشروع شده. مثلا فرض کنید اگر در فرانسه زنها میتونن مبارزه کنن برای اینکه خودشون، اینطوری که گفته میشه در جنبش فمینیستی فرانسه، از برابری به اصطلاح اعلام شده برسن به برابری واقعی، یعنی روز به روز اینو بیشترش کنن این برابری رو. اما در ایران در واقع اساسا برابری زیر سواله، میدونید. به همین دلیلم کمپین 1 میلیون امضا تغییر برای برابری بود که سرکوب شد. دختران خیابان انقلاب از یک حق ابتدایی که حق پوشش آزاد باشه شروع شده، ولی این فقط پوشش نیست، مسئله پوشش نیست. حجاب اجباری یک نمادی هست از تمام این مقدس کردن تبعیض که در ایران اتفاق افتاده و خب طبیعتا این موقعیت ما رو بی نهایت شکننده میکنه. یعنی یک هزینه بسیار زیادی، میدونین هر روز برای هر حقی باید از یک سو مبارزه بشه. سوال $1 میلیون به گمانم این هستش که چطور میشه سرعت این تغییرات رو افزایش داد؟ بله، ولی شما خودتون توی گفتاری که داشتین و پیش از این و بسیار روشنگر بود این مسئله مطرح شد، مثلا مسئله پل‌های هوایی. شما میبینین وقتی که همه چی تابو هست و بدن زن کلا تابو هست، ببینید چه خشونت‌های وسیع و اشکال مختلف باز تولید میشه. خب یک مبارزه و مقاومتی همطور که خودتون گفتین در طول این برنامه جاریه، اما راهی به جز این برای جنبش زنان ایران باقی نمونده، یعنی مقاومت دائمی و از هر سنگری استفاده کردن. البته من بگم تا وقتی که اساساً یک قانونی وجود داره که تبعیض رو مقدس میکنه به نام دین و به نام خدا، این تغییرات بسیار جزئی هستن از نظر قانونی. اما از نظر اجتماعی، مقاومت فرهنگی و اجتماعی که زنان ایران و در کنارشون مردانی که از این مبارزه حمایت میکنن انجام دادن بسیار چشمگیره و من فکر میکنم که چهره‌هایی مثل نسرین ستوده و مثل بقیه زنانی که مبارزه میکنن نشون میدن و توجه جهانیان رو جلب کردن و من فکر میکنم که زنان ایران برخلاف، یعنی در حقیقت از یک سو تبعیضات زیادی رو متحمل میشن، ولی از سوی دیگه درخشانترین چهره‌های جنبش زنان رو به سراسر جهان به طور روزمره نشون میدن که البته من اسم خانم ستوده که بردم فقط به عنوان یک نماد هست. بله متوجهم. ممنونم. شهلا شفیق، فرصت ما محدود است. شهلا شفیق، جامعه شناس فعال حقوق زنان از پاریس، سپاسگزارم از شما. خواهش میکنم. میگن ایران سوئیس نیست. این رو هم در دولت فعلی ایران شنیدیم. در 50 سال گذشته بارها این موضوع مطرح شده، اما زنان سوئیسی که تازه 50 سال حق رأی پیدا کردن پیشرفت زیادی کردن و در بعضی جاها از مردان هم جلو زدن، مثل شورای شهر برن که تازگی‌ها خبرساز شده. برای اولین بار در تاریخ شورای شهر برن، پایتخت سوئیس، بیش از 70% اعضا زن هستند. همه 20 عضو جدید این شورا جوانتر، اغلبشون چپگرای سبز و 18 نفرشون هم زنند. شوراها در سوئیس به خاطر ساختار دموکراسی مستقیم این کشور نقش مهمی دارند و در اداره امور اجرایی و وضع قوانین از سطوح محلی، منطقه‌ای تا فدرال مشارکت می‌کنند. میزان مشارکت زنان در سوئیس در نهادهای قانونگذاری در بین کشورهای جهان بالاست و در رتبه 20م. اگر به این نمودار پشت سر من نگاه کنید، کشورهای مثل رواندا و کوبا از این نظر اتفاقاً
پیشتازند. در ایران اما زنان یکی از کمترین کرسی‌های مجلس رو در مقایسه با کشورهای دیگر دنیا در دست دارن. همین چند هفته پیش زنان سوئیسی 50مین سال کسب حق رأیشون رو جشن گرفتن، اما فعالان حقوق زنان میگن وضع زنان سوئیسی هنوز باید بهبود پیدا کنه. همکارم امید حبیبی نیا با 3 نفر از زنان جوان عضو شورای شهر برن حرف زده. در چند سال اخیر جنبش‌های بزرگی که زنان جوان آنها رهبری می‌کردند در سوئیس رشد کرده، از جمله جنبش‌های زیست محیطی و فمینیستی که به ایفای نقشی فعالتر در قدرت سیاسی هم منجر شده. در عرصه اجتماعی هم زنان در سال‌های اخیر فعالیت بیشتری داشتند و طبیعیه که در برن به عنوان یک شهر چپ بیشتر توی چشم بیان. در هر کشوری زنان باید برای برابری در همه زمینه‌های اجتماعی و همینطور قدرت مبارزه کنند. این مبارزه بخشی از مبارزه مشترک جهانی برای ساختن دنیای بهتریه که رهبری موفق زنان در اون به خصوص در این بحران کرونا خودشو کاملا نشون داده. این که ما تعداد بیشتری از زنان جوان در دولت محلی و پارلمان فدرال داشته باشیم، خواسته است که در نتایج انتخابات اخیر شورای شهر معلوم شد و حالا این نیاز برای تغییرات بیشتر از قبل حس میشه و مردم به اونا اطمینان دارن، چون الان هر جایی مطالبه‌ای مطرح میشه نقش زنان برجسته است، چه در تظاهرات خیابانی، چه در زمینه سازمان‌های غیر دولتی و چه در رسانه‌ها. من امیدوارم که زنان چپ بیشتری در همه جا و در سطوح ملی به اکثریت برسند تا خواسته‌های دموکراتیک را در زمینه‌های مختلف برابری و عدالت رو پیش ببرند. مشارکت بیشتر زنان در سیاست و حکومت باعث میشه که درک بهتری از مسائل اجتماعی به وجود بیاد که در نهایت به پیشرفت کشور منجر میشه. شاید اینکه حالا اینجا هم به زنان برای اداره امور محلی و فدرال بیشتر اعتماد میکنن اینه که کارنامه موفقی در این چند سال اخیر داشتن. اگرچه رقابت با مردان که به طور سنتی سالها در حکومت سلطه داشتن سخته. فکر میکنم این رقابت و مبارزه در همه جای دنیا وجود داره. در ایران هم میدونم که این مبارزه جریان داره. یک روز بعد از پایان محکومیت 5 ساله نازنین زاغری، تجمع اعتراضی اینجا در لندن مقابل سفارت جمهوری اسلامی برگزار شده. این گردهمایی به دعوت دیدبان حقوق بشر برگزار شد و تجمع کنندگان خواستار آزادی فوری و دائم نازنین زاغری شدند. ریچارد رتکلیف همسر خانم زاغری موفق شده 160,000 امضای الکترونیکی برای حمایت از آزادی او جمع آوری کنه. او امروز تلاش کرد این امضاها رو تحویل سفارت جمهوری اسلامی بده، اما سفارت به او اجازه ورود نداد. آقای رتکلیف بیرون سفارت به همکارم بردیا افشین درباره خواسته‌هاش از دولت بریتانیا و جامعه جهانی گفت. من انتظار دارم که دولت بریتانیا در دادگاه آتی حضور پیدا کنه. من فکر میکنم خوب میشد اگر میرفتن و نازنین رو میدیدن. نازنین در حال حاضر آزاده. فقط برای اینکه روشن بشه علنا اعلام کنن که شهروندان بریتانیا رو گروگان نگیرن. این چیزیه که برای نازنین و بقیه شهروندای بریتانیا اتفاق افتاده. این راهی نیست که بشه از طریقش دیپلماسی رو انجام داد. این یکی از چیزهاییه که وزارت خارجه ایران، دولت ایران و نهایتاً سپاه پاسداران باید بدونن. این راه حفظ روابط حسنه و امن بین ایران و بقیه دنیا نیست که از شهروندای دو تابعیتی ایرانی بریتانیایی، ایرانی آلمانی و غیره به عنوان اهرم فشار استفاده بشه. مورد پرونده ما زمان زیادی گذشته. دختر ما الان 6 سالشه و از مادرش دور بوده. این شرم‌آوره و باید تموم بشه. این مهمه که جامعه بین‌الملل با ما همراه بشن و گروگانگیری رو محکوم کنن. گروگانگیری از طرف یک باند تبهکار یک چیزه و از طرف دولت‌ها یک چیز دیگه است. گروگانگیری از طرف دولت‌ها با همه قدرتی که دارن خیلی خطرناکه. وزیر خارجه آمریکا آنتونی بلینکن در نامه‌ای به رئیس جمهوری افغانستان اشرف غنی با لحنی تحکم‌آمیز ازش خواسته که هر چه زودتر فکری برای صلح در افغانستان بکنه. بلینکن نوشته که آمریکا قصد داره از سازمان ملل بخواد نشستی با حضور کشورهای منطقه ایران، پاکستان، هند، روسیه و چین برای رسیدن به صلح در افغانستان تشکیل بده و رهبران افغانستان هم باید به توافق نظر برسن. بلینکن در این نامه تاکید کرده که هشدارهای او جدی و فوریه. اما رئیس جمهوری افغانستان در مراسم گشایش شورای ملی این کشور گفت که هر کسی میتونه خواب و خیالهاش رو در کاغذی بنویسه و به عنوان راه حل ارائه کنه. همکارم هارون نجفی زاده اینجا در استودیو با ماست. هارون، متنش بسیار تند هست، به یاد ندارم نامه این چنینی به رئیس جمهوری افغانستان مقامات آمریکایی فرستاده باشن. چرا اینقدر ادبیات تندی استفاده شده؟ برای اینکه آقای غنی در ماه‌های گذشته که مذاکرات بین آمریکا و افغانستان جریان داشت
پیام‌های آمریکا را بسیار بر راحتی نمیپذیرفت. در سفر قبلی زلمه خلیلزاد به کابل، آقای غنی اصلا حاضر نشد که زلمه خلیلزاد را ببینه. خلیلزاد با آقای اتمر و آقای محب وزیر خارجه و مشارکت ملی مجبور شد دیدار کنه و در نتیجه برای اینکه دولت آمریکا پیام خود را به صراحت بیان کنه به افغانستان، وزیر خارجه مجبور شد این نامه را بنویسه. امروز هم ابرالله صالح، معاون اول آقای غنی، گفت که حاضر نیست مثل امام حسین یک دستور آمرانه را بپذیره و به اون نمیگه. ولی واقعیت امر این است که دولت افغانستان، آقای صالح، آقای غنی هم مانند امام حسین رهبران بی بیعت شدن و در یک دشت کربلا ماندن، برای اینکه در این سالهای گذشته رئیس جمهور غنی رابطش با رهبران قومی، رهبران سیاسی، احزاب، جامعه مدنی، جوانان تا یک حد زیاد اقوام قطع کرده بود و فکر میکرد با پشتیبانی آمریکا میتونه به اداره امور مملکت ادامه بده و حالا آمریکا در واقع پشت آقای غنی را خالی کرده و تصمیمش رو گرفت. اینجا رو دیوار بعضی از تندترین حرفای آقای بلینکن به رئیس جمهوری افغانستان رو داریم میبینیم. آیا میشه برداشت کرد که شاید دارن پیامی میدن که آقای اشرف غنی اصلا باید کناره‌گیری کنه؟ بسیار صریح است پیام آمریکا و آن این که دوره آقای غنی تمام شده. حالا اگر افغانستان یک دولت قدرتمند، یک دولتی که بر اساس آرای میلیونی به میان آمده باشه و حمایت احزاب، جریانها، اقشار مختلف را با خود داره و از نظر مالی به خود متکی باشه، شاید میتونست در مقابل پیام تهدیدآمیز، اونطور که برای میگن تحقیرآمیز آمریکا بیسته. ولی واقعیت‌های عینی افغانستان این است که آقای غنی نه توانش را داره و نه اون اجماع ملی و سیاسی را داره و نه هم آمریکا این حوصله را داره که به اصطلاح بازی سطحی با آقای غنی کنه. ممنونم از تو هارون نجفی زاده، همکارم اینجا در استودیو با ما. خبری فوری داریم. دقایق پیش نیروهای حوثی یمن اعلام کردند که اهدافی نظامی رو در فرودگاه بین‌المللی ابها در عربستان سعودی هدف قرار دادن. نیروهای ائتلاف به رهبری عربستان هم از رهگیری و انهدام یک موشک بالستیک و یک پهپاد خبر دادن. این خبری است که دقایق پیش آمده. همونطور که گفتم، سخنگوی حوثی‌ها گفته که هدفی رو در فرودگاه بین‌المللی ابها در عربستان سعودی در منطقه خمیس مشیط منهدم کرده. عربستان هم میگه که موفق شده بعضی از موشک‌ها و پهپادهای حوثی‌ها رو در آسمان منهدم بکنه. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی از مؤسسه واشنگتن از پایتخت آمریکا به ما پیوسته. آقای ندیمی، این جنگ یمن به نظر میرسه که خواسته یا ناخواسته داره وارد خاک خود عربستان سعودی میشه. چطور عربستان میتونه تحمل بکنه چنین حملاتی رو که دیگه الان هر هفته کم و بیش داره انجام میشه؟ بله، البته این حملات حوثی‌ها با هواپیمای بدون سرنشین و موشک از سال‌هاست که ادامه داره. به نظر میرسه که شدت بیشتری پیدا کرده در این ماه‌ها و هفته‌های اخیر، به خاطر اینکه حوثی‌ها دارن در جبهه معارک پیشرفت میکنن. فکر میکنن که میتونن با فشار آوردن به عربستان از این طریق هم اونا رو به مذاکره تشویق بکنن یا ترغیب بکنن به نوعی. و اسم این عملیات هم گذاشتن ششمین عملیات تنظیم بازدارندگی و فکر میکنن که خب این میتونه موفق بشه در اینکه عربستان از حملات هوایی بیشتر به صنعا و دیگر مناطق تحت تسلط حوثی‌ها خودداری بکنه. ولی همونطور که در پیش این اتفاق افتاده، به نظر میرسه که به تشدید درگیری‌ها منجر خواهد شد و باعث خواهد شد که حمایت ایالات متحده در این موقعیت از عربستان بیشتر بشه، به خاطر اینکه همونطور که در اطلاعیه جدید دولت آمریکا دیدیم، آمریکا خودش رو به دفاع از عربستان متحد کرده و این نوع حملات عربستان رو در موقعیت تدافعی قرار میده. عربستان سعودی خب هزینه سنگینی میکنه برای امکانات دفاعی و نظامیش، بیشترین هزینه رو در واقع در منطقه اگر اشتباه نکنم میکنه. چطور هستش که موفق نمیشه همه این حملاتی رو که حوثی‌ها میکنن منهدم بکنه، رهگیری بکنه؟ چرا بعضی از اونها موفقیت آمیز میشن؟ ببینید، درسته که عربستان سیستم پدافند هوایی قوی داره، سیستم‌های پتریوت، شاهین، هاک، ولی عربستان یک کشور بزرگ صحرایی هستش و این هواپیمای بدون سرنشین خیلی کوچیکی هستن که مسیرهای مختلفی میتونن در پیش بگیرن و این مسیرها میتونه تغییر بکنه در حین حرکت و قابل پیش بینی نیستش. البته در منطقه شرق عربستان، در ساحل شرق عربستان و خلیج فارس، تمرکز سیستم‌های پدافند هوایی عربستان خیلی بیشتر هست، ولی بیشتر این سیستم‌ها برای مقابله با موشک‌های بالستیکی ایران
آماده شده و آرایش گرفته و برای مقابله با هواپیماهای بدون سرنشین کوچک و کم سرعت حوثی‌ها مثل سماد 3 که چیزی حدود 1500 کیلومتر برد داره و میتونه با تغییر جهت از سمت شمال برگرده به سمت اهدافش در اسطنبول مثلا کمتر موثر هستش. فرزین ندیمی از مؤسسه واشنگتن از پایتخت آمریکا با ما. پیش از پایان برنامه بگم که فقط دقایق پیش گزارش آمد که آژانس بین‌المللی انرژی اتمی گفته که ایران آبشار سوم سانتریفیوژهای IR2M رو برای غنیسازی اورانیوم در نتنز مورد استفاده قرار داده. طبیعتا این خبر که اطلاعات بیشتری به دست بیاد در موردش در بخش‌های بعدی خبر خواهید شنید. به این ترتیب می‌رسیم به پایان تیتر اول امشب. تا برنامه بعدی، بدرود.